به نام خالق هستی. ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل اول. ناخودآگاه جمعی. نظریه ناخودآگاه جمعی جزء آن دسته از نظریاتی است که مردم در نگاه اول آن را عجیب می‌پندارند، اما خیلی زود آن را می‌پذیرند و از آن به عنوان مفهومی شناخته شده استفاده می‌کنند. به طور کلی این مسئله در مورد ناخودآگاه نیز صدق می‌کند. پس از آنکه گمانه‌زنی‌های فلسفی درباره ناخودآگاه که بیشتر توسط کاروس ون هارتمن ارائه گردید، به دلیل پیدایش جریان‌های گسترده ماتریالیسم و تجربه گرایی نادیده گرفته شد و تقریباً هیچ اثری از آنها بر جای نماند. این مفهوم اندک اندک وارد حیطه روانشناسی بالینی نیز گردید. در ابتدا مفهوم ناخودآگاه فقط به عنوان جایگاه عناصر سرکوب شده یا فراموش شده محدود می‌شد. حتی نظریات فروید هم که حداقل ناخودآگاه را در مرحله استعاره به عنوان عاملی پویا در نظر می‌گرفت. در حقیقت ناخودآگاه چیزی جز محل جمع‌آوری خاطرات فراموش شده یا سرکوب شده نبود و فقط با این تعریف نقشی کاربردی داشت. بنابراین از نظر فروید ناخودآگاه منحصراً ماهیتی شخصی داشت، اگرچه او نیز از نمودهای فکری باستانی و اسطوره‌ای آن آگاه بود. بیشک یکی از لایه‌های کم و بیش ساختگی ناخودآگاه ساحت شخصی است. من این ساحت را ناخودآگاه شخصی نامیدم، اما ناخودآگاه شخصی روی لایه عمیق‌تری قرار دارد که آن را ناخودآگاه جمعی مینامم. من کلمه جمعی را انتخاب کردم چون این بخش از ناخودآگاه فردی نیست، بلکه عمومی است. برخلاف بخش شخصی روان، این بخش محتویات و رفتارهایی را در بر می‌گیرد که کم و بیش در همه جا و در بین همه انسان‌ها مثل هم هستند. به عبارت دیگر در همه انسان‌ها مشترک است و بنابراین ساحت روانی مشترکی را می‌سازد که دارای ماهیتی فوق انسانی است و در همه ما نیز وجود دارد. ساحت روانی فقط از طریق محتویاتی که قابلیت خودآگاه شدن را دارند قابل تشخیص است. بنابراین ما فقط تا جایی میتوانیم از ناخودآگاه صحبت کنیم که بتوانیم محتویاتش را مشخص کنیم. محتوای ناخودآگاه شخصی بیشتر پر از چیزهایی است که عقده‌های احساسی نامیده می‌شوند و وجه شخصی و خصوصی زندگی روانی را تشکیل می‌دهند. از سوی دیگر محتویات ناخودآگاه جمعی کهن الگو نامیده می‌شوند. کلمه کهن الگو در زمان فیلویدائس برای اشاره به تصویر خدا در انسان به کار می‌رفت. این مفهوم در آثار ایرنیوس نیز دیده می شود که می گوید خالق این جهان همه چیز را مستقیما از خودش در نیاورد، بلکه آنها را از کهن الگوهایی گرفته که در بیرون موجود بودند. در کورپوس هرمتیکوم خداوند نور کهن الگویی نامیده شده است. این کلمه چندین بار در ایزوپایجت اثر دیونیسیوس نیز تکرار شده است. مثلا در سلسله مراتب کهن الگوهای غیر مادی و در سنگ کهن الگویی لغت کهن الگو در سنت آگوستین دیده نمی شود، اما چنین مفهومی در کتاب او وجود دارد.
او در پرسش‌های مختلف از ایده‌های اصولی که به تنهایی شکلی ندارند بلکه درک الهی حضور دارند صحبت می‌کند. کهن الگو تفسیر مفهومی افلاطونی است. این کلمه به ما کمک می کند که به مقصود خود برسیم، چون اگر می خواهیم به مفهوم ناخودآگاه جمعی بپردازیم باید بدانیم که با الگوهای باستانی یا به عبارت بهتر ازلی سر و کار داریم، یعنی ایماژهای جهانی که از زمانهای خیلی دور وجود داشتند. لویی بروهل از عبارت جلوه‌های جمعی برای اشاره به شخصیتی نمادین استفاده می کند که با توجه به نوع نگاه انسان‌های اولیه به دنیا می توان آن را به محتویات ناخودآگاه نیز نسبت داد، چون در عمل هر دوی این مفهوم یکی هستند. افسانه‌های قومی اولیه درباره کهن الگوهایی هستند که به روش خاصی تعدیل شدند. آنها دیگر محتویات ناخودآگاه نیستند و به اشکال خودآگاهی تبدیل شدند که سنت عموماً آنها را به شکل اسرار به دیگران می‌آموزد. اسرار ابزارهای معمولی توزیع و انتقال مضمونهای جمعی هستند که اصولاً از ناخودآگاه گرفته شده‌اند. یکی دیگر از نمودهای شناخته شده کهن الگوها اسطوره و افسانه پریان است، اما در اینجا نیز با قالب‌هایی روبرو هستیم که نشان ویژه‌ای دارند و از زمانهای بسیار قدیم بر جای مانده‌اند. بنابراین اصطلاح کهن الگو مستقیما به نمایه‌های جمعی اشاره دارد، زیرا فقط به آن دسته از ساحت‌های روان اشاره دارد که هنوز به طور آگاهانه تفسیر نشده اند و در نتیجه داده‌های بیواسطه حاصل از تجربه روانی هستند. از این نظر تفاوت زیادی بین کهن الگو و شکل‌های تاریخی وجود دارد. به ویژه در سطوح بالاتر آموزه‌های قومی کهن الگوها به شکلی پایدار می شوند که به وضوح تأثیر مهم و تعیین کننده جزئیات خودآگاه را نشان می دهد. کهن الگو لزوماً بخشی از ساحت ناخودآگاه است که به دلیل خودآگاه شدن و درک شدن تغییر کرده است و رنگ و بوی خودآگاه فردی را گرفته و در آن تجلی یافته است. کهن الگو مدلی فرضی و غیر قابل نمایش است، یعنی چیزی شبیه به الگوهای رفتاری در زیست شناسی. بنابراین مفهوم معمول کهن الگو با توجه به رابطه‌اش با اسطوره آموزه‌های قومی و داستان‌های پریان کاملاً مشخص است. اما اگر بخواهیم توضیح دهیم که کهن الگو از نظر روانشناسی چیست، موضوع پیچیده می شود. تا اینجا اسطوره شناسان موفق شده اند به وضوح منظور خود را به کمک ایده‌هایی درباره خورشید، ماه، هواشناسی، گیاهشناسی و چیزهایی از این قبیل شرح دهند. این حقیقت که اسطوره‌ها در واقع پدیده‌های روانی هستند که ماهیت روح را تشریح می‌کنند، چیزی است که هنوز آنان تاکنون نپذیرفتند. انسان اولیه تمایل نداشت که پدیده‌های آشکار را به صورت عینی توضیح دهد. در عوض شدیداً نیاز داشت یا روان ناخودآگاهش این الزام را به وجود می آورد که همه تجربیات حسی و بیرونی را به رویدادهای درونی و روانی نسبت دهد. برای انسان اولیه کافی نبود که ببیند خورشید طلوع و غروب می کند. این مشاهده بیرونی باید به طور همزمان به رویدادی غیر مادی نسبت داده می شد. حرکت خورشید در آسمان باید نشان دهنده مشیت خدا یا قهرمانی می بود.
همانطور که در آخرین بررسی ها مشخص شده در جایی بجز روح انسان وجود ندارد. همه فرایندهای طبیعی که به اسطوره تبدیل شده اند مثل تابستان و زمستان، گردش ماه، فصلهای بارانی و چیزهایی از این قبیل به هیچ وجه تمثیل‌هایی برای این پدیده‌های عینی نیستند، بلکه تفسیر سمبولیک درام درونی و ناخودآگاه ساحت روان هستند که با فرافکنی یعنی انعکاس در رویدادهای طبیعی در اختیار ناخودآگاه انسان قرار می‌گیرند. فرافکنی به قدری بنیادین است که هزاران سال از تمدن بشری سپری شد تا وقتی زمانش رسید که آن را تا حدی از مصداقش در جهان بیرونی جدا کند. مثلا در طالع‌بینی به کمک ستارگان این علم ذاتی و قدیمی به عنوان روش معتبر شناخته میشد، زیرا انسان هنوز قادر نبود که به کمک علم روانشناسی شخصیت افراد را بدون نیاز به ستارگان تحلیل نماید. حتی امروز هم کسانی که طالع‌بینی را باور دارند تقریباً بدون استثناء نوعی فرضیه خرافی را درباره تأثیر ستارگان بر سرنوشت انسان پذیرفتند. با این حال هر کس از جدول سور فلکی اطلاع داشته باشد باید بدانید که از زمان هیپارکوس اهل اسکندریه بهار در 0 درجه نخستین برج زودیاک قرار دارد و همه جدول‌های نجومی نیز بر همین اساس تنظیم شده اند و در نتیجه کاملا قراردادی هستند و از آن زمان به بعد نقطه شروع بهار در جدول جابجا شده و عقب‌تر رفته و به دلیل انحراف مسیر نقطه اعتدالین وارد برج هود شده است. انسان اولیه با درونگراییش چنان تأثیر عمیقی بر ما داشته است که باید از مدتها پیش حدس می‌زدیم که اسطوره به چیزی وابسته به روح و روان اشاره دارد. دانش او درباره طبیعت لزوماً پوششی برای فرایندی روانی و ناخودآگاه است، اما همین حقیقت که فرایند ذکر شده ناخودآگاه است بر ما مشخص می سازد که چرا هنگامی که انسان تلاش می کرد تا اسطوره ها را تشریح کند به همه چیز فکر می کرد جز به روان. انسان به سادگی نمی‌دانست که روان شامل همه تصویرهایی است که باعث به وجود آمدن اسطوره شده اند و ناخودآگاه ما بازیگری است که در درامی درونی نقش آفرینی می‌کند و رنج می‌برد. درامی که انسان اولیه به کمک قیاس‌هایی که با فرایندهای کوچک و بزرگ طبیعت انجام می‌داد آن را کشف کرد. سنی به والنشتاین میگوید ستاره‌های سرنوشتت در سینه‌ات هستند. اگر ما کمی درباره اسرار دل انسان بدانیم میفهمیم که آن عبارت هر طالع‌بینی را راضی و خرسند می‌کند. آموزه‌های قومی همیشه مقدس و مخاطره آمیزند. همه آموزه‌های درونی و سری در راستای فهم رویدادهای نادیدنی روان به وجود آمدند و همه آنها ادعا دارند که از بقیه بهترند. آنچه که درباره آموزه‌های قومی گفته شد درباره ادیان حاکم بر جهان بیشتر صدق می‌کند. ادیان شامل دانشی آشکار شده درباره چیزهایی هستند که اصولاً پنهان می باشند و با تصاویری با شکوه اسرار روح را به تصویر می کشند. معبدها و کتابهای مقدس ادیان نظریه ای را که از زمانهای گذشته به وجود آمده اند به صورت تصویری و گفتاری مشخص می کند و آن را در اختیار هر مؤمن، هر دیدگاه حساس و هر اندیشه بلند پروازی قرار می دهند.
در حقیقت مجبوریم بگوییم هر قدر تصویری که به وسیله سنت تولید و منتقل می شود زیباتر، متعالی‌تر و قابل درک‌تر باشد. از حیطه تجربه شخصی انسان دورتر است. ما فقط می توانیم راه خود را به سویش کشف کنیم و چیزی از آن احساس نماییم. اما تجربه اصلی دور از دسترس است. چرا روانشناسی جوانترین علم تجربی است؟ چرا ما خیلی زودتر این ناخودآگاه را کشف نکردیم و گنجینه تصاویر جاوید آن را بیرون نکشیدیم؟ چون برای همه چیزهای مربوط به روح و روان فرمولی مذهبی داریم که از تجربه بیواسطه زیباتر و ملموستر است. اگرچه جهانبینی مسیحی برای بسیاری از مردم رنگ باخته است، ولی خزانه نمادهای شرق هنوز هم پر از شگفتی‌هایی است که می‌تواند برای مدت درازی میل به خودنمایی و نوآوری ما را ارضا نماید. علاوه بر آن، این تصاویر چه مسیحی باشند یا بودایی یا هر چه که شما بگویید، اسراری دوست داشتنی هستند که با دیدگاه انسان ارتباط دارند. طبیعتاً هرچه ما به این اسرار نزدیکتر باشیم، به دلیل استفاده مداوم آنها را شفافتر و صیقلی‌تر می کنیم، به طوری که در پایان چیزی جز موضوعات ساختگی مبتذل و متضاد بی‌معنا بر جا نمی ماند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.